تصور کنید تو سال 1911 دارید زندگی میکنید، زمانی که فورد مدل تی به سرعت داره تمام آمریکا رو میگیره و به پرفروشترین خودرو تبدیل میشه و شما این سر دنیایید. همه شما رو دوست دارن چون فکر میکنن بهترین راننده مسابقه‌ای ماشینی و از شهرت و محبوبیتتون استفاده میکنید. با یکی شریک میشید و یه شرکت خودروسازی را میندازید که اسمتون رو حفظ کنه. باید به خودتون افتخار کنید چون تا چند سال آینده شرکت شما فوردم پشت سر خودش میذاره. تسلط بازار، فروش خوب و درآمد بی سابقه. اما به یک باره شرکتتون از دست میدید و مجبورید برای حقوق ناچیزی تو شرکتی که خودتون با رنج و سختی ساختیدش کار کنید. این داستان غم انگیز شفرولت و بنیانگذار اصلیش یعنی لویی شفرولته. باید به کشور کوچیک سوئیس و شهری به نام لاچاو دفانس بریم. شهری که یه شخص دیگه یعنی هانس ویلزدورف هم برند بزرگ رولکس رو تو همین شهر ساخت که ویدیوی اونم براتون ساختیم. لینکش توی دیسکریپشن هست، اگه خواستید میتونید برید اونم ببینید. 25 دسامبر 1878 که لویی توی این شهر به دنیا میاد. لویی شفرولت اون بچگیشو توی روستاهایی که نزدیکی کوه جورا بودن گذرون و پسر دوم یه خانواده 9 نفره بود. لویی اینیه که اینجا کنار باباش وایساده. اینو میدونیم که این شهر به ساعت معروف بود، یعنی بیشتر مردمش یا ساعت ساز بودن یا ساعت فروش. بابای لویی هم توی یک ساعت سازی کار میکرد و خرج خانواده رو از این راه به دست میآورد. لویی میرسه به 9 سالگی. تو همین زمان خانواده خیلی اوضاع مالی بدی داره و لویی مجبوره بره کار کنه. باباش دید که نمیتونه اینجا حتی خرج خانواده هم در بیاره، برای همین رفت به شهر بن فرانسه و یه فروشگاه ساعت رو انداخت. اما بازم نمیتونست خرج یه خانواده 9 نفره رو بده. هرچی زمان میگذشت اوضاع برای خانواده شفرولت سخت‌تر و سخت‌تر میشد. اوضاعشون به قدری بد بود که بعضی روزا هیچی برای خوردن نداشتن و مجبور میشدن گشنه بخوابن. لویی که 11 ساله شده وقتی این اوضاع بدشون رو میبینه مدرسه رو ول میکنه و میره دنبال کار. یک کارگاه دوچرخه سازی به نام رابین پیدا میکنه که هم دوچرخه تعمیر میکردن و هم کالسکه. رفت گفت یک کار به من اینجا میدی؟ اونا هم گفتن نه چون سنت خیلی کمه. اما وقتی دیدن این خیلی علاقه داره و زود یاد میگیره بهش گفتن از فردا بیا. لویی خیلی سریع همه اصول رو یاد میگیره و وقتی میرسه به سن 16 سالگی یک تعمیرکار دوچرخه حرفه‌ای شده. اولین دوچرخه خودشو به نام فرانتناک طراحی میکنه و میسازه. اون با این دوچرخه‌اش میرفت توی مسابقه‌های دوچرخه سواری شرکت میکرد و شرط بندی میکرد و خیلی هاشم برنده میشد. استعداد اون و تلاشی که کرد نه تنها باعث شد که وضع مالیشون یکم خوب بشه، بلکه باعث شد که اون به سرعت هم خیلی علاقه‌مند بشه. در سال 1887 صاحبکار لویی میفرستش به هتل دلاپوست که یک سه‌چرخه بخار رو که مال یک مرد آمریکایی بود تعمیر کنه. این سه‌چرخه اولین خودرویی بود که تو اون منطقه وجود داشت و خیلی هم سر و صدا به پا کرده بود. لویی وقتی به اونجا رسید و این ماشین رو دید عاشق ماشین شد. مردی که سه‌چرخش رو تعمیر کرده بود یا آقایی بود به نام ویلیام کیسن واندربیلت که با بزرگش کورنلیوس واندربیلت یکی از بزرگترین سرمایه‌گذارای راهن سراسری آمریکا بود. واندربیلت وقتی دید لویی چقدر مهارت و استعداد داره خیلی ازش خوشش اومد و گفت تو چرا اینجایی؟ تو خیلی استعداد داری، بیا آمریکا، اونجا خیلی بهتر پیشرفت میکنی. بعد اینکه از هتل برگشت خونه افتاد تو مخش که بره آمریکا، اما سنش کم بود و الان نمیتونست بره آمریکا. میرسیم به سال 1899. لویی یک دوچرخه دیگه طراحی میکنه به نام گلادیاتور. این دوچرخه به قدری زیبا و قشنگ ساخته شده بود که وقتی یکی از مدیرای کارخونه دیراک اینو دید خیلی ازش خوشش اومد و به لویی گفت بیا توی کارخونه من توی پاریس کار کن. لویی رفت توی این کارخونه شروع کرد به کار کردن و خیلی سریع استخدامش کردن. اونم که هم علاقه داشت و هم استعداد، برای همین خیلی زود اصول اولیه موتورهای احتراق داخلی و 4 زمانه رو یاد گرفت. البته خیلی ها میگن لویی توی کارخونه های دیگه مثلا ددیون بوتان یکی از معروفترین خودروسازهای فرانسوی هم کار کرده بود. چه درست باشه و چه نه اون یک قدم دیگه فاصله داره تا به رویای خودش یعنی آمریکا برسه. اون با پولی که تو پاریس جمع کرده بود رفت سوار کشتی شد و از اقیانوس اطلس رد شد و رسید به شهر مونترال کانادا. یه مدتی اونجا موند و وقتی یه شغل توی نیویورک پیدا کرد رفت به نیویورک.
رفت توی یک کارگاه مهندسی کار گرفت و یه دوستم اونجا پیدا کرد به نام ویلیام والتر که از سوئیس اومده بود به آمریکا. ویلیام به لویی گفت بیا بریم تو شعبه ددمون بوتان کار کنیم، میگن خیلی کارشون خوبه. لویی هم گفت بریم. این دوتا رفتن توی این کارخونه مشغول به کار شدن، اما هنوز 1 سال هم نگذشته بود که کارخونه تعطیل شد و لویی دوباره بیکار شد. تو همین زمانه که لویی پدرش رو از دست میده و به خانواده‌اش میگه بیاین آمریکا، اینجا هم میتونین یک کار داشته باشین و هم بهتر زندگی کنین. لویی از این کارگاه به اون کارگاه میرفت تا بتونه یک کار خوب گیر بیاره و به عنوان راننده هم یه شغل نیمه وقت گرفته بود که خرج زندگیشو در بیاره. میرسیم به سال 1905، زمانی که زندگی شورولت به کلی تغییر میکنه. تو این سالها فیات که یک برند ایتالیایی بود تو بازار آمریکا کار میکرد و خودروهای اقتصادی تولید میکرد. برای همین لویی رفت تو یکی از شعبه‌های فیات استخدام شد. لویی تو این کارخونه یک کاری گرفته بود که بهتره بگیم براش ساخته شده بود، مسابقات اتومبیل رانی. اون رفت تو تیم اتومبیل رانی فیات و به سرعت برای خودش شهرتی دست و پا کرد بدون اینکه به ایمنی کارش فکر کنه. اینو میدونیم که اون موقع ماشین ها اصلا ایمنی نداشتن، برای همین خیلی از راننده ها تو مسابقات خیلی صدمه میدیدن و یا کشته میشدن. لویی شورولت یکی یکی رکوردهای جهانی رو داشت میشکست تا وقتی میرسیم به یک مسابقه حرفه‌ای کشوری، جایی که بهترین راننده ها اومدن و خیلی هم توش تبلیغات شده و همه منتظر بودن ببینن که این توی یک مسابقه واقعی چه کار میکنه. دور از تصور نیست، اون اول شد و عکسش رفت توی روزنامه ها. برخلاف ظاهر بانمک و سیبیل خنده‌دارش، شورولت خیلی آدم قوی بود، یعنی زورش خیلی زیاد بود و همین زورش تو مسابقه خیلی کمکش میکرد. ماشینای اون موقع مثل عرابه بودن که باید خیلی حواست بود که نفرستنت اون دنیا، چون نه تعلیق نرمی داشتن نه ایمنی درستی داشتن و برخلاف ماشین‌های الان که فرمونشون با یک انگشت میچرخه، فرمون اونها خیلی سفت بود و نیاز به زور زیادی داشت. شورولت فقط یک راننده خوب نبود، اون چون خیلی آدم باهوش و فنی بود میدونست که چطوری کنترل این عرابه ها رو به دستش بگیره. علاوه بر اینکه یک راننده عالی بود، یک مکانیک ماهرم بود. اون عیب‌های ماشینش رو پیدا می‌کرد و سعی می‌کرد بهترشون کنه. استعدادها و علاقه فنی که لویی به خودروها داشت باعث شد که همه نگاهشون روی اون زوم بشه. یکی از اونها یک مهندس حرفه‌ای بود به نام جان والتر کریستی که اومد به شورولت گفت بیا توی شرکت من کار کن. برای همین لویی فیات رو ترک کرد و رفت به فیلادلفیا تا کار جدیدش رو شروع کنه. تو همین کارخونه لویی شروع کرد به ساختن یک ماشین مسابقه‌ای جدید که کلاً سیستمش با بقیه ماشین‌ها فرق می‌کرد. لویی مدام توی مسابقه‌ها شرکت می‌کرد، مثلا مسابقات وندربیلت یا مثلا ایندیاناپولیس که خیلی هم معروفه. چند تا مقام و رکورد که ثبت کرد تبدیل شد به یک چهره‌ای که همه میشناختنش و جایی که سال 1909 یه لقبم بهش دادن، فرانسوی شجاع. لویی شورولت بهای زیادی برای این رکوردها و قهرمانی‌ها داده بود. اون بیشتر وقتش رو به خاطر تصادفایی که میکرد روی تخت بیمارستان بود. تو همین موقع است که توجه یکی به لویی شورولت جلب میشه، ویلیام دورانت، یکی از بنیانگذارای جنرال موتورز و مالک شرکت بیوک موتور کمپانی. ویلیام میاد سراغ لویی میگه بیا برای من مسابقه بده. شورولت هم قبول میکنه و شروع میکنه به مسابقه دادن. چند تا مسابقه که شرکت میکنه ویلیام دورانت رو از شرکت اخراج میکنن. اینجا بود که جرقه یکی از بزرگترین کمپانی‌های خودروسازی جهان زده شد. ویلیام دورانت که از کارخونه اخراج شده بود دید که لویی هم رانندگی خیلی خوبی داره، هم آدم خیلی پر افتخار و پر اعتباریه. از همه جالبتر یه اسم سوئیسی داره که جهانی شده. گفت چی میشه که اسم اینو با یه خودرو جهانی کنن. برای همین رفت پیش لویی و گفت بیا یک شرکت خودروسازی با هم راه بندازیم و اسمش هم بذاریم شورولت موتور. لویی هم که همیشه این آرزو رو داشت و گفت قبوله. با برادرش آرتور و ویلیام شریک شدن و شورولت موتور کمپانی در سال 1911 تأسیس شد. نقشهشون این بود که برادرای شورولت روی ماشینا کار کنن و ویلیام کار بازاریابی و فروش رو به دست بگیره، چون میدونید که اون قبلا مدیر عامل چند تا کمپانی دیگه هم بوده. 6 ماه طول کشید تا با کمک یکی از دوستاش به نام اتیم پلانچ یک خودرو 6 سیلندر بسازه. نتیجه طراحیشون شد این خودرو، شورولت کلاسیک 6.
این اولین خودرویی بود که لویی کاملا خودش طراحی کرده بود و با اسم خودش معرفی شده بود و یک موتور 4.8 لیتری 6 سیلندر هم گذاشته بود روش و خیلی هم بزرگ بود و سرعتش به 65 مایل در ساعت میرسید که تو اون زمان خیلی سریع به حساب می اومد. قیمتش هم $2250 که اگه به پول امروز بخوایم حساب کنیم میشه $65,000. این یک خودروی لاکچری بود و فقط 500 تا ازش سال اول تولید کردن. لویی از کارش راضی بود اما ویلیام نه. لویی میگفت ماشین‌های مسابقه‌ای سریع بسازیم. ویلیام میگفت نه، باید خودروهایی بسازیم که اقتصادی ان، قیمت پایینی دارن ولی تیراژشون بالاست، مثل فورد مدل تی. بحث اونا نتیجه قاطعی نداشت. لویی هم گفت من یک سفر به چند تا ایالت میرم تا ماشینا رو تبلیغ کنم، بعدش هم به دیدن خانواده‌ام میرم. وقتی از سفر برمیگرده میبینه ویلیام کل کارخونه رو تغییر داده برای تولید خودروهای کم هزینه. این کار ویلیام لویی رو به شدت عصبی و ناراحت میکنه. همسر ویلیام هم اونجاست و به لویی میگه از برند سیگاری که میکشی اصلا خوشم نمیاد. لویی به قدری از حرف اون عصبانی میشه که به قول معروف خون جلو شیشاشو میگیره و میگه اسممو که گرفتی، ماشینمو که گرفتی، شهرتمو که گرفتی، اما شخصیتمو نمیتونید ازم بگیری. برای همین شرکت رو ترک کرد و برگشت به کاری که قبلا ازش لذت میبرد، ماشین‌های مسابقه‌ای. میرسیم به سال 1915، زمانی که لویی کاری کرد که کل آینده‌اش رو تباه کرد. ویلیام هم حالا دیگه تنها مالک شرکت بود، هر کاری که میخواست میکرد. برای همین شروع کرد به تولید خودروهای ارزون. از اون ورم لویی فقط سعی میکرد خودروهای مسابقه‌ای بسازه. شورولت کلاسیک 6 تنها خودرویی بود که وقتی لویی تو کارخونه بود تولید شده بود و لویی فکرش هم نمیکرد که شورولت به یکی از برترین برندها تبدیل بشه. لویی با پولی که از فروش خودروهاش به دست آورده بود تو سال 1915 اومد یک شرکت زد به نام فرانتناک موتور کمپانی و تمام وقت سعی میکرد ماشین‌های مسابقه‌ای تولید کنه و تا حدودی هم موفق بود. لویی و برادرش گاستون شروع کردن به مسابقه دادن و دونه دونه مسابقه ها رو می‌بردن و تو یکی از بزرگترین مسابقه ها که ایندیاناپولیس 500 بودم اول شدن. لویی نمیدونست که به زودی یه اتفاق تلخ قراره براش بیفته و مسیر زندگیش به سمت تباهی بره. سال 1922 گاستون داداش لویی توی یک مسابقه توی بیورلی هیلز دچار سانحه شد و درجا کشته شد. بعد این اتفاق لویی به شدت افسرده شد و ثروتش هم کم کم داشت ناپدید میشد. لویی تصمیم گرفت یک خودروی اقتصادی تولید کنه. برای همین رفت با چند تا سرمایه‌گذار صحبت کرد. اما تا اومد شروع کنه یک فاجعه توی وال استریت اتفاق افتاد و سرمایه‌گذارا مجبور شدن از معامله خارج بشن. لویی موند و هزینه‌های نمونه‌های اولیه و چاره‌ای نداشت جز اینکه اعلام ورشکستگی کنه. لویی رفت پیش برادرش و گفت باید یک کارخونه بزنیم و موتورهای اتومبیل و هواپیما را توسعه بدیم. برای همین شرکت خودشو با نام شرکت تولیدی برادران شورولت تأسیس کرد. این شرکت یکم داشت رشد میکرد و موتوراشو به کانادا و انگلیس و حتی استرالیا هم میفرستاد. اما یه فاجعه دیگه در کمین بود. رکود بزرگ باعث شد که لویی مجبور بشه شرکتش رو تعطیل کنه. از اون سمت شرکت شورولت که دست ویلیامه مدل‌هایی تولید کرده که از فورد مدل تی هم داره بهتر عمل میکنه. شورولت به سرعت داشت با نماد به اضافه زرد بین خودروسازها تو دنیا محبوب میشد. اما خود لویی شورولت که نامش روی این شرکته ورشکسته. بعد رکود بزرگ لویی که یک ورشکسته است سنش هم خیلی بالا رفته و دیگه نمیتونه یک شرکت دیگه راه بندازه. برای همین رفت تو شرکتی که خودش بنیانگذارش بود، یعنی شورولت موتور کمپانی، و گفت به من یک کار بدید. اونها اصلا فکر نکردن که این شورولت یک زمان بنیانگذار و صاحب این کمپانی بوده. یک شغل خیلی عادی بهش میدن، اونم تو خط تولید. اما چند ماه بیشتر نمیتونه کار کنه چون بیماری سختی سرخرگ داره و از پا درش میاره و راهی بیمارستان میشه و اونجا میگن باید پاشو قطع کنیم، در غیر این صورت میمیره. اون بعد از اینکه پاشو قطع میکنن دیگه نمیتونه کار کنه و از هیچ جایی هم بهش حقوق نمیدن. 3 سال دوام میاره و در سال 1941 در سن 63 سالگی با یه سکته قلبی از دنیا میره. برادرش آرتور به شدت افسرده میشه و 2 سال بعدش خودکشی میکنه. از اون طرف خودروهای شورولت جهانی شده و تو جهان جزو پرفروشترینان. اونها در سال 1955 یک خودروی افسانه‌ای رو میکنن. شورولت کوروت، اولین ماشین اسپورت آمریکایی.
شورولت ایمپالا پرفروشترین شورولت دنیاه. جالبه که بدونید رکورد پرفروشترین مدل ماشین در آمریکا متعلق به شورولت ایمپالا است که اکثر گنگسترهای آمریکایی یکیشو دارن. این سرنوشت تلخ بنیانگذار این برند، لوئی شورولته، زندگی که پر از ماجراجویی و لحظات حماسی بود، اما با اشتباهات متعدد آخرش با تلخی تموم شد. امروز اونو تو قبرستان صلیب مقدس در ایندیاناپولیس و در نزدیکی میدان مسابقه دفن کردن، جایی که زمانی یک افسانه بود. اگه ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که اونو لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید.